वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा حسنا واقعا چه نیازی بود بیای اون حرفا رو بزنی؟ جدا؟ الان من مقصر شدم؟ ها؟ پس من چی کار میکردم؟ اگه شما واقعا طلاقم میدادین چی؟ این عقد شاید واسه شما یه شوخی باشه، اما دختری مثل من عقد براشون مسئله یه عمره. من کی به تو گفتم که طلاقت میدم؟ همین مسئله بود که من نتونستم تحمل کنم. ببینین آقا، من نمیدونم که با چه دلسوزی به دایی دم مرگم قول دادین و با هم عهد کردین، اما این دلسوزیتون برای من یه عمر بدنامی رو به بار میاره و من نمیتونم تحمل کنم. حالا که میخواین منو طلاق بدین، پس یه کاری کنین، برای من یه زهر بیارید بخورم و راحت بشم. حسنا دیوونه شدی؟ چقدر حرف میزنی درست مثل تمنا. ماشاءالله، چشم بد دور. تو چقدر خوشگل شدی. موهاتو کوتاه کردی؟ چقدر تغییر کردی. مامان وقتی تو زندگی تغییراتی میاد، پس باید خودت هم تغییر بدی. خیلی کار خوبی کردی. اما حالا کجا میخوای بری؟ مامان مگه خودتون نمیگین برو سر کار مشغول شی؟ منم فکر کردم حرفتو قبول کنم. کار خوبی کردی. اما یه حرف دیگه من باید گوش کنی. به رافع هم این سری بزن. رافع چرا؟ تو چرا خودتو عمدن به نفهمی میزنی؟ اون پسر خیلی خوبیه، تو رو هم خیلی دوست داره، میخواد با تو ازدواج کنه. مامان این حرفا چیه میزنی؟ اون خودش به من گفت، وگرنه چه نیاز دارم به تو دروغ بگم؟ میدونی وقتی تو بیمارستان بودی اون خیلی نگرانت بود. اینو بدون، شانس تو با در خونه تو نمیزنه. یکی هست که خاطر نه؟ اینو بدون دخترم، عشق یه مرهمیه که تمام زخماتو التیام میده. فهمیدی؟ من میرم. کاش میتونستی حرف منو بفهمی. شما چرا زحمت کشیدین؟ من خودم میومدم پیشتون. خب کارم اینجوریه. چه کاری؟ من میخوام که تو فیلم بعدیمون علی با نقش اول رو داشته باشه. اما تو فیلممون که از قبل تمنا انتخاب شده بود. خودم میدونم. ببین بین علی و تمنا یه سری اتفاقا افتاده که به نظرم از اون به بعد وجود تمنا تو فیلمای ما به عنوان بازیگر زیاد مناسب نیست. ببین علی برادرزادمه و از جونم بیشتر دوستش دارم. من نمیتونم اذیتش کنم. ولی خانم من به تمنا چی بگم؟ تو یه آدم عاقلی هستی. یه دلیل قانع کننده براش بیار. یه لحظه. این برای توه. پول؟ آره، واسه خانم و بچه هات میتونی یه هدیه خیلی خوب بخری. تو برای ما خیلی صادقانه کار میکنی و زحمت میکشی، پس وظیفه ما هم هست که حواسمون بهت باشه. نه خانم لطفاً ردش نکن. اگه ردش کنی ممکنه که ناراحت بشم. و در ضمن جلسمون باید خیلی محرمانه باشه. تو که میدونی اگه رسانه ها یه چیزی رو بفهمن دیگه قوقای بزرگی را میندازن.
آقای آسم بخاری کجا؟ ایشون جلسه دارم، منتظر باشین لطفا. تو به من میگی منتظر باشم؟ نمیدونی من کیم؟ بله خانم من میدونم، اما بازم باید منتظر بمونیم. باشه فهمیدم. خانم چیزی میل دارین؟ چای، قهوه؟ نه لازم نیست، خیلی ممنون، من دیگه میرم. امروز من خیلی کار دارم، باید به کارم برسم. بازم ممنون. خواهش میکنم، روزتون بخیر. همچنین. من این کار رو تنها برای پول انجام نمیدم. هدف من یه داستان خیلی خوبه. من یه نویسنده خیلی خوب برای فیلم بعدی میخوام. باشه، منتظر هستم. ممنون. حسنم لطفاً اینو بگیر. این چیه؟ یه مقدار پوله. تو اگه به چیزی نیاز داشتی، منظورم لباسو، من هیچی نمیخوام. ببین حسنا جان، تو خونه من زندگی میکنی، با من عقد کردی، برای همینم مسئولیت تو الان با منه. لطفاً این پول پیشت باشه. من نمیتونم مدیونتون باشم. میخوام دوباره برگردم سر کار. نه، این دیگه ممکن نیست. آخه من چرا باید سربارتون بشم؟ و اگه شما نمیخواین من به سر کارم برگردم، پس من یه جای دیگه کار میکنم. تو همسر یه آدم معمولی نیستی. اسم تو دیگه کنار اسم من میاد. برای همین تو کاری نمی کنی که باعث آبروریزی من بشه. به همین دلیل این پولو نگه دار. باشه. تمنا تو اینجا، بفرمایین بشینین. من مجبور شدم بیام، شما که تاریخو خبر ندادین. تمنا یه مشکلی پیش اومده. چه مشکلی؟ تمنا از تو چه پنهون؟ من خودم کارمندم اینجا، باید به دستور بالایی گوش کنم. واضح حرف بزن، چی شده؟ ببین من نمیتونم توی این فیلم تو رو بگیرم. چی؟ ازت معذرت میخوام. چه معذرتی؟ شما نمیتونین این کارو با من بکنین. تمنا تقصیر من نیست، به حرفم گوش کن. اگه تو میخوای تو این فیلم بازی کنی پس باید با علی آقا حرف بزنی. به هیچ وجه. من هرگز پیش اون آدم التماس نمی کنم. و شما به گفته ی هر کسی که این کارو میکنی بهش بگین که براش خیلی بد میشه. خیلی ممنونم ازت. اوف. یالا بیلو عجله کن. شما دارین جایی میرین؟ آره خونه آبجو شایسته داریم. چرا؟
عجب حرفایی میزنی. مگه خونه فامیل رفتن باید دلیل داشته باشه؟ خب چرا اینو با خودت میبری؟ این اونجا چی کار داره؟ شما هم جالبینا بابا. مگه من میتونم بذارم مامانم تنهای جایی بره؟ هی اگه یه خوردم به فکر بابات میبودی پس کار میکردی و یه پولی تو خونه میآوردی. کافیه دیگه بابا، خیلی این تنهاتو شنیدم. وقتی کار کردم و پول درآوردم اون وقت دهنت از تعجب باز میمونه، بعدش میبینی. مامان تو چقدر خوشگل شدی. تو اینجا وایسا، من الان میرم موتور رو بیارم. قربونت برم. برو زود بیار. چند بار بهت گفتم که وقت رفتن کسی رو به حرف نگیر، ولی تو این خونه هیچ کی حرف گوش نمیکنه. دیگه نبینم این کارو کنیم، باشه؟ بریم. سوار شما ما. باشه پسرم. بشین. بزن بریم. حالا مراقب باش درست موتور سواری کنی که یه وقت مامانتو نزنی زمین. باشه. من تصادف کنم تو خوشحال میشی. به تمنا، ببینم اینجا چی کار میکنی؟ راستش با حاسم بخاری کاری داشتم. آها. رافه؟ معذرت میخوام، من یه جلسه خیلی مهم دارم. یه حرف خیلی مهمی میخواستم بگم. باشه بگو. اینجا نه. ما میتونیم جای دیگه همو ببینیم؟ به چی فکر میکنی؟ چیزی نیست، فقط این روزا یه ذره سرم شلوغه. خب پس شب میتونیم توی رستوران همو ببینیم. باشه، من همه تلاشمو میکنم. تلاش نه، من منتظر میمونم. حتی تو تا جلسه تموم بشه من همینجا منتظر میمونم. چطوره؟ باشه. ماشاءالله ای خدا، عکسای دخترم چقدر همش خوشگله. آبجی شایسته. آبجی شمی. سلام علیکم. سلام، مالی شما. سلام. علیکم سلام، خوش اومدی. بذارش اونجا. آره اونجا. یواش. حالا بیا. راستش آبجی شایسته، امروز دلم خواست بیام و حال احوال تو بپرسم و این شد که اومدم. شما خوبی دیگه؟ آره خوبم، اما چی شده اینجوری یهویی؟ همچی بهت گفتم دیگه، دلمون خواست که بیاییم و حال احوال تو بپرسی، واسه همین اومدیم. مینا دخترم کجاست؟ راستش مینا خونه نیست، اون رفته بیرون کار داره. با کارگردانش حرف بزن، درباره بهش چی میگن جلسه داره. اما کدوم فیلم؟ اینو که خود منم نمیدونم. بیلو، اینا که دختر معمولی نیست، اون الان بازیگر فیلمای مشهوری شده. آره ماشاءالله. اما شیرینی بخورین، از یه مغازه لوکس خریدم. آره بیلو، من فکر کردم میره جعبه‌شو بیاره ولی همه سبدای شیرینی رو برده. شیرینی برای چی؟ آبجی بیلو، ویزای دبیش اوکی شده. آها، مبارک باشه، این که خیلی خبر خوبیه. آره، فقط ویزا نگرفته، حتی اونجا کارم پیدا کرده. خیلی خوبه. بیلوی من خیلی با استعداده دیگه. آبجی، الان فقط یه خواسته دارم که یه دختر خوب پیدا کنم و پسرم و سر و سامون بدم. حتما، چرا که نه، من الان میام. کجا میرین آبجی؟ میخوام برم براتون چایی یا میوه بیارم. درست آبجی، شما یه کاری کنید، تدارک غذا رو بدید. شما که از اون چیزا دارید، چی بهش میگید؟ خدمتکار. آره اون هست. پس آبجی بهش بگید غذا درست کنه، ما واسه شام میمونیم. آره دیگه. حتما الان میرم بگم. من الان میام. رمزیه. پس یادت باشه که اون صحنه ها رو باید خیلی خیلی عالی توی تدوین درش بیاری. متوجهی؟ خوبه. تمنا،
شما هنوز اینجایی؟ رافه بریم؟ بریم. بعداً میبینمت. فعلا. الو. آسم. تمنا رفت؟ دوایی چیزی که ران انداخت اونجا؟ نه خانم، اون الان رفتش. چی؟ یعنی چی؟ یعنی تا الان اونجا وایساده؟ از پیش من خیلی زود رفت، اما بعد رافه اومد و فکر کنم منتظر اون بوده. الانم با اون رفتش. آها که اینطور. باشه درسته. بعدن حرف میزنیم. خداحافظ. باشه خانم. معذرت میخوام تمنا. دیگه دوران تموم شد. حسنا، من میخوام برم بیرون. تو هم با من میای؟ من؟ آره، اینجا جز تو که کسی نیست. من تو ماشین منتظرتم تا تو بیای. من صبح خیلی زیاد روی کردم، واقعا نظرت میخوام. موافقی آهنگ بذارم؟ خودتون میدونین. آهنگ بذارم برات؟ این ماشین توه؟ آره، این ماشین منه. پس هر کاری دلت میخواد بکن، چرا از من میپرسی؟ اینم خوبه، اینم درست. میخوای چیزی بخوری؟ از غذاها چی رو دوست داری؟ هر غذایی که شما بخورید منم همونو میخورم. تو چه غذایی دوست داری؟ آره، من کباب، مرغ، کتلت و در کنارش چای زعفرونم میخورم. این همه غذا میتونی بخوری؟ چرا؟ همه‌شو میخورم. اگه نمیخوای بخری پس الکی خودتو حاتم تایی نه. حاتم تایی؟ من خیلی شکم بارم، ببین از تو بیشتر میخورم. به نظر نمیرسه. شما هنوزم اونو خیلی دوست دارین؟ آره، اما وقتی کسی رو دوست داشته باشی کوچکترین حرفش میتونه هم دلتو بشکنه هم دلتو صاف کنه. عشق اذیت و تحمل میتونه بکنه، اما زلالتو نه. زلالتو نه. خب تمنا، این چه حرفی بود که منو به خاطرش تا اینجا کشوندی؟ تو واقعا نمیدونی که من چی میخوام بهت بگم؟ اگه میدونستم که نمیپرسیدم.
ببخشید. الو؟ الو رافی، منم ناهید هستم. بله چطورین؟ خیلی خوب. من شنیدم که با تمنا رفتی بیرون. آره واسه شام اومدیم. به به، آفرین، از شامت لذت ببر. در ضمن رافی، یه چیزی رو به یاد داشته باش. من هنوزم سر حرفم هستم برات. باید بهت بگم که تو باید بین تمنا و حرفت یکی رو انتخاب کنی. بهتره که یه تصمیم درست حسابی بگیری. خب به هر حال من خیلی وقت تو نمیگیرم. از شامت لذت ببر. کی زنگ زده بود؟ از خونه بودن. خب تو چی میخواستی بگی؟ باشه، من حاضرم. واسه چی؟ منظورم اینه که واسه چی حاضری؟ من متوجه منظورت نشدم. برای ازدواج کردن با تو من حاضرم. ازدواج؟ تمنا تو چت شده آخه؟ من همچین چیزی نمیخوام. اما رافه، تو خودت به مامانم گفته بودی که میخوای با هم ازدواج کنی. اوه ببین تمنا، راستشون روز حال مامانت خیلی بد بود، واسه همینم من یه چیزی گفتم که یه ذره حالش بهتر بشه، وگرنه من همچی تصمیمی ندارم. جدی میگم. بیخیال رافه، تو خودت چند بار پرسیدی و این حسو به من دادی که دوستم داری. پس تو جدی گرفتی؟ ببین من هیچ وقت همچین فکری نکردم. اینم خوب میدونم که تو همیشه علی رو دوست خواهی داشت و دیوونه نیستم که بخوام باهات ازدواج کنم. در ضمن با اون اتفاقایی که برات افتاده کی حاضره باهات ازدواج کنه؟ ببین من دیرم شده، باید یه جایی برم. من هر وقت هوس پیتزا میکنم مستقیم میام اینجا. اینجا رو خیلی دوست دارین؟ جاش مهم نیست، مهم اینه که پیتزاش خیلی خوشمزه است. منظور منم همون بود دیگه. مرغ سوخاریشون هم خیلی خوشمزه است. ببخشید.
समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा जख्म ऐसा लगा अब यही है दुआ काम दो काना दोबारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. من هیچ وقت همچین فکری نکردم. اینم خوب میدونم که تو همیشه علی رو دوست خواهی داشت و دیوونه نیستم که بخوام باهات ازدواج کنم. مامان اینو ببین توش خورشت بادمجونه. اوه راست میگی. این بادمجونه. خوشمزه است. معلومه که خوشمزه است. آره این غذا رو هم ببین مامان. بفرمایین شروع کنیم. خیلی خوشمزه به نظر میاد. از اینم بخور. به خیلی غذای خوشمزه‌ایه. برنجم میخوام. آره بگیر این برنج پلویتونم که خیلی خوشمزه است. تو خونه ما که از این برنجا نیست. چرا که خوشمزه نباشه؟ ما این برنجو از پشاور سفارش دادیم. اما مینا نیومد. آره راست میگه آبجی. مینا چرا هنوز نیومده؟ میدونی آبجی شمیم اون بعد از مدت‌ها از خونه رفته بیرون. 1000 تا کار داره. شاید الان پیداش شه. آره آبجی شما کاملا درست میگی. مینا بیچاره خیلی تنهاست ها. چقدرم کار میکنه. راستش باید دیگه یکی کنارش باشه که تو کارا بهش کمک کنه. مگه نه؟ شما حرف منو میفهمید نه؟ میفهمم. آره میفهمم. منم میخوام که مینا این روزا ازدواج کنه. ازدواج که بکنه قصه هاشو فراموش میکنه. زندگی جدیدی شروع میکنه. آبجی اون پسره چی شد که راجبشون روز حرف میزدین؟ اون تو چرا از اون نمیخوری؟ غذا سرد شد که. بکش از این بکش. بخور. میخوریم. از اونم بردار. برنجش خیلی خوبه. آبجی شما هم بردارین دیگه. من اشتها ندارم. شما بخوری. این آبو بنوش. بیا آب بخور. گلود خشک پایین نمیره. همه چی خیلی خوبه. خیلی عالیه. نوش جونت. خدمتکارشون دستپخت خوبی داره ها. واقعا. آقا شما سفارش نمیدین؟ نه من گرسنه نیستم. تو سفارش بده. منم گرسنه نیستم. باشه پس بریم.
لطفاً آرومتر رانندگی کنی. اگر رانندگیمو دوست نداری میتونی همینجا پیاده شی. لطفاً علی آقا. علی آقا لطفاً. به به چقدر شیرچایی خوشمزه‌ای درست کرده. خدمتکارتون واقعا خوبه. خیلی خوبه خیلی خوبه. مثل شما میگه خیلی خوبه. راستی آبجی شایسته، شما اصلا نگران نباشید، من کنارتون هستم. در ضمن میخواستم یه چیزی بگم اگه ناراحت نمیشین. خب آبجی شمیم بگو، مگه چه موضوعی هست؟ آبجی شایسته لطفاً بیلوی منو به غلامی خودتون قبول کنین. ببینید دیگه داره دبی هم میره، حداقل اول کار 500,000 تا بهش میدن. اینای شما رو خوشبخت میکنه، دخترتون خوشبخت میشه. در ضمن پسر من پسر خاصیه، نیازی نیست فکر کنید. میناتون رو خوشحال نگه میداره، اصلا نگران نباشید. آبجی شمیم شما درست میگین، پسرت خیلی پسر خوبیه. اما مینا تو کی اومدی؟ مامان، من این وصلت رو قبول میکنم. ای من قربون تو برم. خجالت کشید. آبجی شایسته بیا اینجا بغلت کنم. مبارک باشه. خیلی خیلی مبارک باشه عزیزم. مبارک باشی، زنده باشی، زنده باشی. مبارک باشی. مبارک باشی. آبجی شایسته من یه چیزی بگم بهت. این مینا دختره، خیلی دختر عاقلیه. اون جواهری مثل اینو خیلی خوب شناخته. من برم از مینا بپرسم و برمیگردم. ای بابا دیگه نیازی به پرسیدن نیست که، اون خودش با زبون خودش بله رو گفت و رفت. حالا دیگه شما آمادگیتون رو بگید، من چند روز بعد میام تاریخ تعیین میکنم. من دیگه نمیخوام دیر کنم، حالا دیگه ما فامیل نزدیکتر شدیم. بیا بغلم. مبارک باشه. خیلی مبارک باشه. مبارک باشه. شما چایی بخوریم؟ نه باید برم به باباشم این مشتر رو بدم. زود باش بریم. آبجی شما زحمت نکشید، چایتون رو بخورید سرد میشه. ما بعدم میایم، باید تاریخ عروسی رو تعیین کنیم. از طرف من به مینا سلام برسون و ببوسش باشه. هنوزم از اینجا نرفتی؟ تو شاید حرف منو نمیفهمی ها؟ یا نمیخوای که بفهمی؟ من دیگه نمیخوام اینجا ببینمت. دیگه خیلی زیاد شده. این مسخره بازی زیاد شده، خیلی زیاد. من بیشتر از این نمیتونم تحمل کنم. تا همینجا بود، دیگه تموم شد. همین الان از خونه برو بیرون. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा
या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा